درود دوستای عزیز علاقه‌مند به خوندن کتاب، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو یک مروری داریم بر کتاب زیبای اسرار ذهن ثروتمند نوشته تی هارو اکر. تی هارو اکر با استفاده از اصول و قواعدی که به دیگران می‌آموزد، توانسته به یک میلیونر تبدیل شود. او از نام تجاری و منحصر به فرد فروشنده زبل استفاده می‌کند. انرژی زیاد اکر و توجهش به نکات مهم تمامی مخاطبان را افزون و محصور خود کرده است. شعار او این است که صحبت کردن کاری بی‌ارزش است. او همچنین توانایی فوق‌العاده‌ای در وادار کردن افراد به کسب موفقیت واقعی در دنیای واقعی دارد. اکر نویسنده پرفروش‌ترین کتاب‌ها به نام اسرار ذهن میلیونرها و سرعت ثروتمند شدن است. او چندین دوره تحسین برانگیز و فوق‌العاده را برگزار نموده است. این دوره‌ها عبارتند از ذهن فشرده میلیونرها، مسیر زندگی، آموزش استعدادها و نبوغ و آموزش به مربیان. او همچنین سازنده و مربی آموزش مشهور و معروف مبارز روشنفکر میباشد. تی هارو اکر پسر یکی از مهاجران اروپایی بود که تنها با پرداخت $30 وارد آمریکای شمالی شد. او در تورنتو بزرگ شد اما بسیاری از سالهای جوانی و بزرگسالیش را در ایالات متحده سپری نمود. در دوران کودکیش پول با زحمت و مشقت به دست می آمد. از این رو اکر در سن 13 سالگی شروع به کار نمود. در نوجوانی روزنامه تحویل میداد، بستنی اسکوپی می‌فروخت، در نمایشگاه‌ها کتاب رمان و در ساحل دریا لوسیون برنزگی می‌فروخت. او پس از 1 سال تحصیل در دانشگاه یورک تصمیم گرفت به دنبال رویای خود یعنی میلیونر شدن برود. اکر در ابتدای دوره جوانیش در 5 شهر مختلف زندگی کرده است. رودخانه تاهو و افدیلادریل از جمله این شهرها بودند. او شغل‌های زیادی داشته و کسب و کارهای زیادی را امتحان کرده است، اما بدون در نظر گرفتن آنچه که انجام داده و چقدر سخت کوشانه کار کرده بود، نتوانسته بود به موفقیت دست یابد. در نهایت پس از سالها سرخوردگی توانست پول زیادی به دست آورد. او اولین فروشگاه وسایل تناسب اندام، وسایل ورزشی را در آمریکای شمالی افتتاح نمود و تنها در عرض 2 سال و نیم توانست کسب و کارش را به 10 فروشگاه ارتقا دهد. پس از آن او بخشی از شرکتش را به شرکت فورچون 500 فروخت. او با فروش این بخش توانست به رویایش دست یابد و در نهایت به یک میلیونر تبدیل شود. با این حال در کمتر از 2 سال پولش تمام شد. به سبب ترکیب سرمایه‌گذاری ضعیف و هزینه‌های بدون کنترل، او دوباره به ارزش خالص و اصلی خود بازگشته بود. و اینجا دقیقاً زمانی بود که اکر نظریاتش را در رابطه با احساس و ذهن افراد با پول شکل داد. او متوجه شد که ترموستات داخلی پول برای مقداری از موفقیت مالی در نظر گرفته شده و هر کسی تا به حال به یک نقطه مالی خاص دست یافته است. عمیق‌ترین کشف او این بود که طرح کلی پول می‌توانست متفاوت باشد. اکر با استفاده از قواعد و تمرین‌هایی که در کتاب اسرار ذهن میلیونرها بیان نمود، طرح کلی‌اش را تغییر داد تا هم بتواند به موفقیت دست یابد و هم آن را حفظ کرده و رشد دهد و به یک مولتی میلیونر تبدیل شود. اکر در طول سالهایی که به تلاش و کوشش می‌پرداخت، با خود عهد کرده بود که ثروتمند شده و به دیگران هم برای رسیدن به ثروت کمک کند. او به عهدش وفادار ماند. او در حال حاضر زندگی بیش از 1.5 میلیون نفر را متحول کرده است و به آنها کمک کرده تا به هدف خود یعنی داشتن استقلال مالی درست نزدیکتر شوند. این مقاله در مورد بعضی قوانین جهان هستی می باشد که در کتاب اسرار ذهن ثروتمند نوشته تی هارو اکر آمده است و بسیاری از اسرار و تفاوت‌های افراد فقیر و ثروتمند را به صورت عملی به تصویر کشیده، به طوری که هر فرد بعد از خواندن این کتاب می تواند کامل دریابد که چه نگرش‌های اشتباهی داشته و چگونه می تواند خودش را در مسیر سعادت و ثروتمندی قرار دهد. در این مقاله سعی شده تا افراد علاوه بر کتاب اسرار ذهن ثروتمند با بعضی نگرش‌های بازاریابی شبکه‌ای نیز آشنا شوند. بازاریابی شبکه‌ای صنعتی است بر پایه اصول موفقیت. پس انتظار نداشته باشید که نصیحت‌های کلیشه‌ای و تکراری را در این مقاله بشنوید. چرا که اگر نصیحت‌های تکراری برای موفقیت افراد کارایی داشت، در جامعه افراد موفق بیشتری را می‌دیدیم.
پس برای تبدیل شدن به انسانی موفق باید کارهایی کنیم که اصول موفقیت نامیده می شود که یکی از مهمترین اصول موفقیت ذهن ماست که ما را برنامه ریزی می کند تا دست به چه اعمالی بزنیم. به دلیل گسترده بودن موضوع و عمیق بودن این کتاب به خواننده توصیه می شود حتما کتاب کامل را خوانده شود. طرح اولیه پول. مهمترین مطلبی که باعث می شود افراد به طور ناخودآگاه جلوی موفقیت و ثروتمند شدن خود را می گیرند این موضوع است که آیا دیدگاه ما نسبت به پول در ضمیر ناخودآگاه درست شکل گرفته یا خیر. اتفاقاتی که در زندگی ما می افتد نتیجه جدال ضمیر ناخودآگاه و خودآگاه است که در بسیاری از مواقع ضمیر ناخودآگاه پیروز می شود. سوالی که باید از خودمان بپرسیم این است که دیدگاه ما نسبت به یک فرد پولدار چیست؟ وقتی یک زندگی مجلل می‌بینیم خوشمان می‌آید، اما دیدگاه ما نسبت به صاحب آن خانه چیست؟ عده زیادی از مردم ظرفیت درونی برای ایجاد و یا حفظ مقدار زیادی پول را ندارند، زیرا ضمیر ناخودآگاه آنها چیز دیگری را می‌خواهد. این افراد حتی اگر مبلغ زیادی در مسابقه یا بخت آزمایی برنده شوند، زیاد طول نمی‌کشد که تمام آن مبلغ را از دست می‌دهند. چرا؟ ریشه ها هستند که میوه را می سازند. در زندگی نادیدنی ها هستند که دیدنی ها را می سازند. باورها و اعتقادات ما هست که زندگی ما را می سازد و غیره. میوه های مادی زندگی ما از 3 مورد دیگر که سازنده ریشه ها هستند منشأ می گیرد: ذهنیات، احساسات، معنویات. این دیدگاه نویسنده دقیقاً مصداق این جمله است که دنیای هر کس به وسعت ذهن اوست. با این دیدگاه و نگرش میتوان کاملا دریافت که مشکل مردم بیپولی نیست. بیپولی نیز مانند تمامی دنیای مادی افراد یک نتیجه است، نتیجه نگرش افراد نسبت به پول. ما در دنیای علت و معلول زندگی می‌کنیم، در دنیایی که با ریشه‌های فکری، حسی و معنوی خود میوه‌هایی را به بار می‌نشانیم. پس نتیجه‌ای که می‌توان از نتایج کنونی خودمان گرفت این است که دنیای بیرون ما انعکاس کاملی از ریشه‌های نادیدنی هاست. حال نگاهی بیاندازیم به محیط که نگرش ما را شکل می‌دهد. پول شرافت را نابود می‌کند، فطرت انسان را نابود می‌کند، آدم‌های خوب را بد می‌کند، چرک کف دست است، انسان را بی‌رحم می‌کند و غیره. اصلاً دوست ندارم این موارد را ادامه دهم. این میوه ها از کجا آمده؟ رسانه، خانواده، اعتقادات، باورها، آیین تحریف شده، اطرافیان. حال برخورد ضمیر ناخودآگاه مردم چطور است؟ برای مثال شما شدیداً مشغول کار کردن هستید تا درآمد زیادی کسب کنید. نمایندگی یک برند معتبر را بگیرید و سخت تلاش می‌کنید. در آن هنگام فیلم زیبایی مثل تایتانیک را می‌بینید. چه اتفاقی می‌افتد؟ جدال بین ضمیر خودآگاه و ناخودآگاه دقیقاً همینجا اتفاق می‌افتد. آیا شما پس از اینکه ثروتمند شدید با نامزد خود چنین برخوردی دارید؟ آیا تفریحات خشک و بدون لذتی خواهید داشت؟ آیا انقدر بی‌رحم می‌شوید؟ و سوالی که در ضمیر ناخودآگاه با دیدن این فیلم تکرار می‌شود مدام همین جمله است: تو که نمی‌خوای آدم بد و بی‌رحمی باشی. چنین اتفاقی میفته تا شما به خود میایید و می‌بینید که با تمام تلاشی که دارید هیچ وقت به ثروت دست پیدا نمی‌کنید. نگرش یا پارادایم افراد در مورد تمام زمینه‌ها از جمله ثروت به 3 روش تربیت می‌شوند. 1. کلامی و لفظی که قدرت کلام همیشه به ذهن نفوذ می‌کند. 2. الگوگیری قدرت رفتار را نشان می‌دهد. 3. رویدادهای خاص تجربه‌هایی که داشته‌اید. به نظر شما آدم فقیر در دنیا وجود دارد؟ اصلاً برای ثروت مبنایی وجود دارد؟ از کجا درک کنیم که یک فرد یا حتی خودمان ثروتمند هستیم یا نه؟ 17 اصل برای یک ذهن ثروتمند که در کتاب اسرار ذهن ثروتمند آورده شده. 1. ثروتمندان معتقدند که من زندگی خویش را خودم می‌سازم، عامل هستم. که در مقابل آدم‌های فقیر می‌گویند زندگی برای من تصادفی پیش می‌آید. نمونه این تفکر ثروتمندانه را می‌توان در نتورکرهای دنیا دید، مانند رندی گیج، دکستر یاگر که با تمام شرایط سختی که این افراد ثروتمند داشتند همه چیز را تغییر دادند. 2. ثروتمندان با پول به هدف برنده شدن می‌جنگند، اما آدم‌های فقیر به هدف بازنده نشدن بازی می‌کنند.
در زندگی خیلی ها را دیده اید که در مورد قناعت صحبت می کنند و اینکه بیشتر نمی خواهند. این افراد قهرمان زندگی دیگران و اطرافیان خود هستند و هیچ موقع قهرمان زندگی خود نمی شوند. ما در بازاریابی شبکه‌ای به دنبال همین چیزها می گردیم و یاد می گیریم که برای آزادی، آزادگی و برنده شدن بجنگیم. 3. ثروتمندان متعهد به ثروتمند شدن هستند، اما ذهن فقیر در آرزوی آن است. تعهد همه شرایط را به نحو احسن عوض می کند، به طوری که افراد از بیشتر انرژی خود استفاده می کنند. در بازاریابی شبکه‌ای نیز رکن اصلی برای انجام کارها تعهد دادن است که افراد برای آنکه رشد کنند و اهداف خودشان را تیک بزنند به خودشان تعهد می دهند. 4. ثروتمند گسترده می اندیشد، اما ذهن فقیر محدود. در بازاریابی شبکه‌ای همه چیز به ویژن بستگی دارد و افرادی که آینده را نمی‌بینند و فقط به دنبال گرفتن نتایج سطحی هستند، موفقیتی در بازاریابی شبکه‌ای به دست نمی‌آورند. ما در بازاریابی شبکه‌ای یاد می‌گیریم که دید بلند مدت داشته باشیم و همه زوایا و جنبه‌های کاری را در جامعه بررسی کنیم تا بتوانیم یک کارآفرین عالی باشیم. 5. ثروتمندان روی فرصت تمرکز می‌کنند، اما انسان‌های فقیر روی موانع تمرکز می‌کنند. این ویژگی افراد قوی است که روی دایره نفوذ خود متمرکز می‌شوند و از فرصت‌ها نهایت استفاده را می‌کنند. برای مثال زلزله، یک بلای طبیعی، آیا فرصت است یا یک منبع و مصیبت بزرگ؟ درست است که این بلای طبیعی به صورت ذاتی فرصت نیست، اما برای بازماندگان فرصت خدمت، فرصت درآمد و غیره را به وجود می‌آورد. یک انسان فقیر شدیداً تحت این شرایط می‌ایستد و به خاطر شرایط فقط و فقط یک گوشه زانوی غم بغل می‌گیرد، اما یک ذهن ثروتمند کاملاً خلاف آن عمل می‌کند و از دل مشکلات نیز موقعیت ایجاد می‌کند. آیا وضع اقتصادی در دنیا رو به پیشرفت است یا زوال؟ آیا بحران اقتصادی و تورم وجود دارد یا پیشرفت اقتصادی؟ اینجا قصد ما بررسی این مسائل نیست، اما می توانیم با یک جستجوی مختصر ببینیم که بزرگترین کمپانی‌ها در سخت‌ترین شرایط اقتصادی رشد کردند و یا حتی متولد شدند. پس همه چیز به ما بستگی دارد که از خود بپرسیم که مشکل یا فرصت. 6. ثروتمندان ستایشگر افراد ثروتمند هستند، اما ذهن فقیر بیزار ثروتمندان هستند. یک ثروت بی‌نظیر همین طرز فکر است. همه افراد برای امرار معاش و ایجاد یک زندگی خوب نیاز به پول دارند. پول مورد نیاز همه هست، اما آیا دیدگاه مردم نسبت به فردی که پول زیادی دارد باعث خوشحالی آنهاست؟ شاید با این جملات زیاد برخورد داشتید. پول چرک کف دست است. آدم‌های پولدار آدم‌های کثیف و بی‌رحمی هستند. پول کثیف است و غیره. اگر پول یک انسان بود، آیا دوست داشت با این همه توهین به سمت شما بیاید؟ باور کنید آقای پول حتی نگاهتان نخواهد کرد. این یک قانون بدیهی زمین است که در صورت شکرگزاری چیزهای خوب به شما جذب می شود و در صورتی که ناشکری کنید و به نعمتهای خدا توهین کنید از شما فرار می کند. در بازاریابی شبکه‌ای نحوه درست برخورد با نعمتهای خدا را یاد می گیریم و ذهن و نگرشمان را در برابر پول به سمت خوبی تغییر می دهیم. 7. ثروتمند با انسان موفق معاشرت می کند، اما افراد فقیر با افراد منفی. افراد میانگین 5 نفری می شوند که بیشترین وقت را با آنها صرف می کنند. در صنعت بازاریابی شبکه‌ای با افرادی کار و زندگی می کنیم که بهترین نگرش‌های موفقیت را دارند و همه برای ثروت و سعادت واقعی تلاش می کنند. 8. ثروتمندان مشتاق تبلیغ از خود و ارزش‌هایشان هستند، اما ذهن فقیر اینطور رفتار نمی کند. فردی که می‌خواهد قهرمان زندگی دیگران باشد، هیچگاه قهرمان زندگی خودش نمی‌شود، چرا که باید همه را راضی نگه دارد. پس سکوت می‌کند، با همه همراهی می‌کند، از ارزش‌هایش دفاع نمی‌کند و نتیجه حسرتی است که در انتها می‌خورد. برای همه زندگی کردم، اما برای خودم نتوانستم. البته ناگفته نماند زندگی برای خود در راستای ارزش‌های والای انسان هاست که مشخص است، نه صرفاً زندگی دل بخواهی هر فرد، چرا که این باعث هرج و مرج می شود. اما در مقابل ثروتمندان با تمام وجود از ارزش‌های زندگی خود دفاع می کنند و غالباً مخالف هم زیاد دارند، چرا که قهرمان زندگی خود هستند، نه فرد دیگری، و زندگی می کنند با ارزش‌ها و شعارهای بزرگ. 9. ثروتمندان مشکلات را شکلات می کنند، اما ذهن فقیر از مشکلات کوچکتر است.
من میتوانم، من یک ذهن ثروتمند دارم، من یک قهرمانم، من شاهکار زندگی خودم هستم و غیره. اینها طرز فکری است که یک ذهن ثروتمند دارد که باعث می شود مشکلی برایش غیرقابل حل نباشد و به راحتی رشد و ترقی کند. حال در بازاریابی شبکه‌ای به قول یکی از بزرگان خودتون چی فکر می‌کنین؟ 10. ثروتمندان گیرنده‌های عالی دارند و موقعیت شناس هستند. در مقابل فقیران گیرنده‌های ضعیف دارند. آیا ثروتمندان خوششانس بودند یا افراد خاصی بودند که با ما بسیار تفاوت دارند، با 3 چشم، 4 دست و غیره؟ این افراد همانهایی هستند که به خاطر استفاده از موقعیت‌هایی که پیش رویشان می‌آید و آنها سریعتر استفاده می‌کنند موفق می‌شوند. شجاعت داشتن، شجاعت اولین بودن، امتحان کردن، ریسک کردن. در بازاریابی شبکه‌ای بعضی افراد یک جمله معروف دارند: تو برو، اگه پول درآوردی ما میایم. و جالبتر از آن این است که وقتی موفق می‌شوند میگویند چه فرد خوششانسی بود. قضاوت با خودتان: آیا موفقیت غیر از این است که موقعیت‌ها و شانس‌ها را ایجاد کنیم و عمل کنیم؟ 11. ثروتمندان بر اساس دستاورد پورسانت می‌گیرند، اما فقیران بر اساس زمانی که می‌دهند پول می‌گیرند. یکی از شیرین‌ترین اتفاقاتی که بازاریابی شبکه‌ای در دنیا ایجاد کرده است کارآفرینی است که افراد دستاورد خیلی خوب ایجاد می‌کند، اما یک ذهن فقیر فقط می‌خواهد کار کند و دستمزد خودش را بگیرد و فقط حقش را در این می‌بیند. حق اشرف مخلوقات چقدر دستمزد است؟ 12. ثروتمندان هم خدا را می‌خواهند و هم خرما، اما فقیران اینطور فکر نمی‌کنند. نکته بسیار مهمی که در طرز تفکر فقیر وجود دارد این است که افراد فکر می‌کنند نمی‌توانند چند چیز را با هم داشته باشند. همیشه در ضمیر ناخودآگاهشان این است که یا باید انسان دینداری باشند که به فکر آخرت است، یا انسانی که به دنبال پول هست و مادی فکر می‌کند. اما یا اشرف مخلوقات نمی‌تواند بهترین زندگی را داشته باشد که هم انسانی میلیونر باشد و هم انسانی مومن؟ آیا نعمت‌هایی که خدا برای ما آفریده فقط برای انسان‌های دنیا پرست است؟ مطمئنم جواب معقولی برایش دارید. 13. ثروتمندان به فکر دارایی هستند ولی فقیران به فکر درآمد. ما در بازاریابی شبکه‌ای به دنبال ایجاد پتانسیل درآمد هستیم و بزرگان ثروتمندان فقط و فقط ذهنشان بر روی این جریان است که چطور پول برایم کار کند. اما یک ذهن فقیر فقط برای به دست آوردن پول کار می‌کند، پس در نتیجه همیشه به دنبال پول هستند. 14. ثروتمندان پولشان رو خوب اداره می‌کنند، اما فقیر خیر. این یکی از مهارت‌هایی است که در بازاریابی شبکه‌ای یاد می‌گیریم و سبب ایجاد ثروت بیشتر می‌شوند. 15. آدم‌های ثروتمند پول خود را اهرم می‌کنند تا برایشان کار کند، اما فقیران برای پول کار می‌کنند. 16. آدم‌های ثروتمند شجاع هستند و با وجود ترس دست به عمل می‌زنند، اما فقیران در مواجهه با ترس متوقف می‌شوند. طبق گفته آقای برایان تریسی در برابر هر بحران 10% باید به صورت مسئله توجه کرد و 90% باید برای پیدا کردن راه حل اقدام کرد. افراد ثروتمند نیز در مسیر موفقیتشان به موانع و مشکلات برمیخورند، حتی بسیار بیشتر از دیگران، اما نکته در اینجاست که 90% از فکرشان را برای راه حل متمرکز کرده و از قدرت تشخیص و چاره‌اندیشی خود استفاده می‌کنند. و در مقابل ذهن فقیر 90% از خود می‌پرسد چرا من؟ چرا برای من این اتفاق افتاد؟ چرا فلان فرد فلان کار را کرد؟ چرا شرایط همیشه بر علیه من است؟ چرا؟ یادتان باشد شما فیلسوف نیستید که به دنبال چرایی مشکلات بروید. شما فردی هستید که به دنبال خوشبختی هستید. پس باید به دنبال چگونه ها باشید تا راهی پیدا کنید. 17. ثروتمندان همیشه در حال رشد کردن هستند، اما فقیران دانای کل هستند. برای رسیدن به موفقیت، سعادت، فرزانگی و ثروت باید بر روی خود سرمایه گذاری کنید، زیرا ثروتمندان و افراد موفق زاده نمی شوند بلکه ساخته می شوند. خب دوستای عزیز، این گزیده‌ای از کتاب تاثیرگذار و خوب اسرار ثروت بود که براتون خوندم. امیدوارم سر فرصت ویدیو کاملش رو براتون درست کنم. خیلی خوشحال میشم نظرتون رو راجع به این چکیده‌ای از کتاب بگین. آیا موافق هستین باهاش؟ آیا فکر می‌کنین اینها درسته؟ تا چه حدی با این حرفا موافق هستید و نظرتون رو برام بگین. خیلی ممنونم که با من همراه بودید. موفق باشید و امیدوارم به هر چیزی که دوست دارید برسید. تا یک کتاب دیگه و ویدیو دیگه، خدا نگهدار.